ارشد قادروف دختر 22 ساله رهبر چچنستان رمضان قادروف وزیر فرهنگ این جمهوری تابع روسیه تعیین شده است. دختر قادروف که قبلا کوخ مود اسلامی فردوس را رهبری میکرد سال 2020 معاون اول وزیر فرهنگ چچنستان تعیین شده بود. خبر وزیر فرهنگ تعیین شدن ارشد قادروف را رئیس پارلمان چچنستان محمد داوودوف در اینستاگرام نشر کرد. من باوری دارم که در مقام وزیر فرهنگ جمهوری چچنستان ارشد قادروف در فعالیت خود به نتیجه های بسیار بلندتر دست یافته، وظیفه های در پیشش گذاشته شده را با موفقیت اجرا خواهد کرد، نوشته است رئیس پارلمان چچنستان. حاجی بهاودین وزیر هماکنون سابق فرهنگ چچنستان نیز در اینستاگرام به ارشد قادروف در مقام نو آرزوی کامیابی کرده است. با آمدن ارشد کار وزارت صورت گرفت. او در حیات فرهنگی منطقه سهم خود را گذاشت. هنوز معلوم نیست که خواجه بهاودین به کدام مقام نو تعیین شده است. او از نفران خیلی وفادار برابر چچنستان رمضان قادروف به شمار می رفت. ارشد قادروف سال 1998 در دهه سنتروی به دنیا آمده، سال 2016 به رشته اقتصادی دانشگاه گروزنی داخل شد و همان سال به پسر یکی از دوستان پدرش ازدواج کرد. تو تعیین شدنش به منصب دولتی کوخ مود اسلامی فردوس را رهبری میکرد. این برند را مادر ارشد مدینه قادروف و سال 2009 تاسیس داده، سپس رهبری آن را به دخترش سپرد. نمایش لباس های فردوس در گروزنی، دبی، مسکو و سال گذشته حتی در پاریس دایر شده بود. ارشد نخستین نفر از فرزندان رمضان قادروف است که منصب دولتی گرفت. رهبری چچنستان به گفته خودش 14 فرزند تربیت میکند که برخیش را به فرزندی گرفته است. سال 2020 امریکا به ضد امسر و دو دختر رمضان قادروف از جمله به ضد ارشد تحریم جاری کرده، از جمله آنها را از حق سفر به ایالات متحده محروم کرد. وزیر خارجه امریکا مایک پامپیو گفته بود که این تحریمات به ضد اعضای خانواده رهبر چچنستان به دلیل دست داشتن رمضان قادروف در دغلانه پایمال کردن حقوق انسان از جمله شکنجه و قتل های خودسرانه جاری کرده شده است. رمضان قادروف که حالا 45 سال دارد، سال 2007 در سن همگی 31 رهبر چچنستان تعیین شد. او را به اون عیبدار میکنند که حدود 100 تن از خیش و تبارش را به منصب های مهم دولتی تعیین کرده است. از جمله جیان او خصم محمد قادروف شهردار گروزنی پایتخت چچنستان بوده، خیشاوندان نزدیکش آدم دلمخانوف وکیل دومه دولتی و محمد داوودوف رئیس پارلمان چچنستان می باشند.